میدونید آدم ها چرا کم استغفار میکنن؟ به خاطر اینکه کم گناه کردن؟ نه. کسی به من بگه آدم ها چرا کم استغفار میکنن، مهمترین علتش چیه؟ درکشو ندارن دیگه، غفلته دیگه، فکر میکنن کاراشون درسته دیگه، خدا رو فراموش میکنن دیگه، عیباشون رو میشه دیگه، گناهاشون رو فراموش میکنن، فکر هوای نفسشونن. مهمترین عاملی که مردم کم استغفار میکنن میدونید چیه؟ به محبت خدا اطمینان ندارن. قبول ندارن خدا مهربونه، قبول نداره که تا بگه خدا معذرت میخوام خدا شروع میکنه گریه کردن. ببخشید من دیگه نمیتونم چجوری بگم، خدا گریه نمیکنه، ولی منظور منو متوجه میشید. چرا آدم‌ها استغفار نمیکنن؟ چون فکر میکنن خدا بد اخلاقه. اگه میدونستن خدا از مامانشون مهربون تره، بچه دقیقه یه دفعه دوست داره پیش مامان گریه کنه. دیدی برای هر چیزی گریه میکنه، هر چی میخواد گریه میکنه. دلیل این که مردم چرا کم استغفار میکنن، این به خاطر اینکه مطمئن نیستن که خدا دوستشون داره خیلی زیاد. مثل بچه و مامان. بچه و مامان دیدید راحت پیش مامان گریه میکنه، چون یه اطمینان خاطری داره الان گریه کنه مامانه رو تسلیم کرده. دلیلش تو دعای کمیل به زیباترین شکل بیان شده. یا من اسمه دوا و ذکره شفا و طاعته غنا. ارحم، ببین به من رحم کن، من فقط امیدم به توه. ارحم من رأس و ماله الرجا و سلاح و البکا. گریه میکنم ها. کی با اسلحه گریه خدا رو تهدید میکنه؟ بچه با اسلحه گریه دیدی مامان رو تهدید میکنه، چون یقین داره مامان دوستش داره. کی با اسلحه گریه خدا رو تهدید میکنه؟ کسی که یقین داره گریه کنه خدا میگه باشه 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 عزیزم باشه. گریه میکنم و سلاح و البکا. کی زیاد گریه میکنه در خونه خدا؟ کسی که میدونه گریه اسلحه هست. گریه اسلحه هست پیش خدا. بعضیات یه مش گریه میکنن، یه مش تا اینجوری گریه میکنن، بعد میگه نمیدونم خدا نظر میکنه به من یا نه. بابا تو فکر کردی خدا چی آخه؟ دل بنده من بگیره تمومه، حالا چه برسه اشکش جاری بشه. چرا کم استغفار میکنیم؟ چون فکر نمی‌کنیم خدا دوستمون داره. اصلا شما فکر می‌کنید خدا دوستمون داشته باشه اینقدر؟ همیشه ما فکر می‌کنیم خدا می‌خواد بزنه ما رو. می‌دونید آدم‌ها چرا کم استغفار میکنن؟ به محبت خدا اطمینان ندارن.